تو این پارت من میخوام براتون ادآن ترانسپورتیشن که برای انیمیشن و ریگ کردن ماشین هست رو بررسی کنیم و یه دونه خودرو هم بیاریم و اون رو انیمیت کنیم. شما این ادآن رو میتونید از توی گوگل سرچ کنید ترانسپورتیشن ادآن فور بلندر. این رو دانلود میکنید، فکر کنم فایلش یه هولوش 3 یا 4 گیگ باشه و نحوه نصبش هم الان بهتون میگم. با من تو ادامه ویدیو همراه باشید. خب بچه، برای نصب ادآن ها شما از قسمت ادیت، از قسمت پرفورمنس اینجا روی تب ادآن شما میزنید و این روی اینستال شما کلیک میکنید. میرید اون بخشی که شما ادآن مورد نظر رو دانلود کردید، مثلا برای من پوشش اینجاست، روی این کلیک میکنید و اینستال ادآن رو میزنید. براتون نصب میشه و اینجا تیکش هم فعال میشه. خب بعد شما N رو از روی کیبورد میزنید و از روی این قسمت میبینید نوشته ها رو. اینجا مثلا ادآن ترانسپورتیشن هست، یعنی نصب شده توی بلندر. خب اینجا هم توی این تبای مختلف میبینید مثلا دوچرخه داره، حتی هواپیما و هلیکوپتر داره، ماشینای مختلفی داره. مثلا من از قسمت اسپورت مثلا همین ماشین رو انتخاب میکنم و اد ویکل رو میزنم. خب من اینجا کیبر من هست، همین کیوب کلا روی مخه، همیشه این اول کار هست. بعد اینجا شما از این قسمت پایین میتونید رنگش رو هم انتخاب کنید. مثلا من روی متالیک بلو میذارم و اد کارپینت رو میزنم. خب روش اعمال میشه. اینجا من وارد موتور رندر ایوی الان. آره خب من میتونم روی سایکل برم. اینجا سایکل کیفیتش خب خیلی بهتره. بعد از این قسمت هم یه HDRI هم بهش بدم و اینجا هم یه دینویز بدم. خب این میشه این ماشینی که ما وارد صحنه کردیم. خب اما برای انیمیت کردنش باید چیکار کنیم اینجا؟ چون الان من اینو حرکتش بدم، خب حرکت میکنه ولی ببینید چرخاش حرکت نمیکنه و اینکه مثلا من میخوام این لاستیک جلویش رو بچرخونم به سمت چپ و راست. برای این کار اینجا ما دو تا گزینه داریم. خب یکی اسنپ ویکل تو گراند هستش. خب من الان اینجا یه دونه پلن وارد میکنم، بزرگش میکنم اینجا. خب این یه خورده رنگ نورش زیاده، یه خورده کمش میکنم. خب ببینید اگه مثلا ماشینتون به این پلنه وصل نیستش، خب شما قشنگ باید بچسبه دیگه. خب اینجا من استاپ ویکل تو گراند رو میزنم، میبینید اتوماتیک وصل میشه به همین پلن. و برای انیمیت کردنش هم این میک ادیتابل فور انیمیشن رو میزنید. خب اینی که بزنید این اتوماتیک براتون انیمیت میشه، ولی اینجا روی کل آبجکت کلیک میکنید و از قسمت این بالا آبجکت مود، این فکر کنم نشد، الان باید بزنم وایسید میک ادیت، الان شد. شما روی آبجکت کلیک میکنید و این میک ادیتابل فور انیمیشن رو میزنید و از این بالا روی آبجکت شما میزنید روی این فلش ها. خب از این بالا پوز مود رو شما سلکت میکنید. ببینید این هر کدوم از این فلش هایی که روی ماشین هستش هر کدومش یه کاری میکنه. خب این دوربین چی میگه من نمیدونم. این یه لحظه صبر کنید، من همه چی اینجا میبرمش بالا. خب پوز مود کو روی این فلشه من میزنم پوز مود. مثلا این فلشی که این بالا هستش میدونید برای چیه؟ برای مواقعی که ماشین داره از پیچ و خمینا حرکت میکنه به سمت راست یا چپ. ببینید اینجا رو اگه من اینو به سمت مثلا راست یا چپ ببرم یه همچین حالتی به ما میده. خب بعد این فلش پایینیه، این فلش کلی هستش برای حرکت ماشینه، یعنی اگه به سمت جلو و عقب ببرم حرکت میکنه و چرخاش هم باش حرکت میکنه. ببینید اینجا من این رو بزنم این بره آپشنه، این چرخاش هم حرکت میکنه. البته خب ما موتور رندرشون چیزیم سایکلیم، این قشنگ نشون نمیده. اگه برم توی ایوی اینجا شما این حرکت میبینید، حرکت چرخا رو شما میبینید. بعد این فلش جلویی این برای حرکت لاستیکاست. ببینید به سمت راست و چپ میره. و اون فلش پشتیه این برای دریفت کشیدن. این رو شما روتیشنش رو به سمت چپ یا راست ببرید این دریفت میکشه. انیمیشن کردنش هم اینجوریه که شما مثلا روی این فلش اصلیه که برای حرکتش هستش، اینجا این نقطه رو می‌بینید واسه کی فریم دادن و انیمیت کردنه. خب من اینجا بهش یه کی فریم میدم و مثلا توی فریم 80 گفتم ثانیه، تو فریم 80 اینو یه خورده میبرمش جلو. خب ببینید چه اتفاقی میفته. یه خورده بیارمش حالا اگه پلی کنم، پلی رو میزنم و این میاد تا اینجا. ببینید من اینجا الان
با یه کیفرم یه انیمیت حرکت ریزی بهش میدم، یه خورده میارمش جلوتر اینجا تا اینجا مثلا میارمش، اینم یه میچرخونمش تا اینجا. حالا این اگه برگرده پلی رو بزنم و میبینید یه همچین انیمیشنی میتونم بهش بدم. خب حالا اگه پلنمون صاف نبود و یه خورده ناهمواری و پستی بلندی داشت باید چیکار کنیم؟ اینو من این پلنه رو خواستم حذفش کنم، نه خب من همین پلن رو از قسمت مادیفایرها اینجا بهش مادیفایر اوشن رو بهش میدم، اینو یه خورده کوچیکش میکنم. خب این سیدش رو هم میذارمش روی همین 3. خب ببینید اینجا باید چیکار کنیم؟ این چون یه خورده پس بلندی داره، اون ماشین باید یه همچین حرکتی داشته باشه دیگه. خب من این رو از روی کیبورد میزنم اینجا از قسمت ریگا کار. اگه این هم براتون اینجا نبود از همون قسمت ادیت و پرفورمنس اینجا همون ریگ رو سرچ کنید، احتمالا بلندر داره این ادان رو. ریگا کار رو اگه نداشتم هم از توی همون گوگل سرچ کنید و نحوه نصبش هم دقیقا همونطوریه. خب روی این ریگا کار من میزنم، ببینید اینجا گراند سنسور داره. خب مثلا من روی همین قطر شکن رو روی همین زمینه میزنم و این تشخیص میده دقیقا اینجا رو که باید دقیقا چیکار کنم. که اگه من وارد پوز مود بشم اینجا، این البته رفته پایین، میبینید اون حتی اون بالا پایینش هم میفهمه، یعنی حالت هموار داره. خب بقیهش چیه؟ ببینید این یه دونه پلنه. خب اینجا میشه گراند سنسور، این برای بیشتر همون چرخ جلو چپ و راستش. خب لیفت میشه چپ و این یکی میشه راست. اینجا که زده بک گراند نکنه بی کی که زده یعنی بک، اینجا شما میزنید و دوباره left and rightش. خب که دقیق میذارم روی این که هستش. ببینید این دیگه دقیق تشخیص میده که پستی بلندش دقیقا چطور باشه. خب اینجا من بهش یه نور پردازی هم دادم. شما میتونید یه همچین صحنه هم درست کنید. این حالت عکاسی، حالت صحنه ای که بشه ازش یه عکس از این رندر گرفت. توی ویدیو بعدی من دقیقا میخوام همین انیمیت کردن ماشین رو توی خیابون یا جاده خودم فیلم برداری کنم و ببینیم که چطور میشه ماشین رو بیرون گذاشت و درستش کرد. یکی هم این که چطور میشه ماشینی که ببینید این خب یه اعدام دیگه اینجا. خب یه اعدانی که ماشین آماده داره، حالا چطور میشه که ما خودمون یه ماشین خودمون طراحی کردیم و میخوایم اون رو انیمیت کنیم. این رو هم توی ویدیوی بعدش حتی آموزشش رو میذارم. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره و تا ویدیوی میبینم.